السلام علیکم دوستای عزیز، خوش آمدین در امروز نه ویلوگ از ما. امید منم که در هر گوشه و کنار جهان که هستین همراه فامیل خوش و خورم باشید. دوستای گل، امروز ما میخوایم که در صبحانه نان بربری و یا نان داشتی همراه جگر مرغ جور کنم. امید منم که تا آخر ویدیو توخ کنین و لایک، سابسکرایب، شیر، کامنت زیاد چوم نره. خب من اینجا گفتم مقدار ضرورت آرد، در بالای آرد شیر، روغن، مایه آرد و نمک گرفتم که من نیم پیاله روغن میندازنم، 1 پیاله شیر میندازنم و نمک هم مقدار ضرورت. خب بعد از اینکه آرد قطع کردم در بین گوتی که نازوکی را پیچ منم تا که آرد از من زودتر برسه و آماده است ولی که دوشنه. خب در این تیم ما پیش از اینکه بخوایم آرد خورا رس کنم همی تابه داشت را همراهی بوریشی خودی تابه داشت یا بوریشی داشت میخوایم میره کم کم روغن بزنم تا که آرد از ما در رویزی نچسبه. بعد از اینکه تابه داشت من روغن زدم خود داشت را داغ منم تا که خوب سرخ باید. خب اینجا که میگردین ما آرد خورس کردم اندازه تابه داشت. بعضی که آرد خورس کردم ما داخل تابه داشت میلم و بعد از میته ساده دیزاین میزنم. هر کس سلقش فرق منم ما ساده دیزاین میزنم. خب اینجا که میگنی نان از ما کلگش پخته شده تمام شی در کامنت بگین که ما چطور نان پخته کردم، نظریه خوب بیدین، خوشحال میشم. خب اینجا که ما پخته کردم نان از ما کمی زیاد شد و ما خودون از ما 2 نفر سیب قصد خورده نمیشه. بعد میته در 4 حصه مساوی ما تقسیم منم و در بین فریز میلیم. هر وقت که ضرورت داشتیم در میکرو گرم کرده و استفاده منیم.